واقعا ازت شرمنده نشد که بیام دیدن پسرت. فردا یه مولودی میگیریم. با خانم تشریف بیاری خوشحالمون میکنیم. بالاخره این اتاق ما هم روشن شد. لیو داغون شدم. عشقم، من الان ماسور اینجا رو میفرستم پیش تو تا فردا خوب میشی. نگران اینجا چی کار میکنی؟ خوش اومد. نمیدونی تنهایی با چیا سر و کله زنم. باور نمیکنی از یوسف بپرس. اما یوسف چی شد؟ اینجا محل کاره. نمیشه عمو و داداش چست. این متلک به من بود. پرسیدم چه خبره؟ عزیزم برو ریختتو نبینم. برو. فاتح، به نظرم ایده بدی نیست. درباره این رأی گیری کنیم. جواب مثبت؟ کشتی نیست. بنشونش سر جاش. من دیگه بالا سر کارم هستم. همتون خواهید فهمید.